ای ساروان ای کاروان، تندی مکن با کاروان. عشقی که با تو دارم با دلستانم میرم، با دلستانم میرم. جانی منی جانی منی، جهانی منی جهانی منی. عشقی منی ارغوانی منی، کوی منی جانی منی. بابا من میرم به پانتون میرم. بابا من میرم به پانتون میرم. پانتون میروی راهت مبارک، پانتون میروی جایت مبارک. میرم من به پانتون میرم. قلم میگه قلم کشی جانم، پانتونیان به دولت میرسانم میرسانم. بابا چه کار شده شما را؟ شیر گفتم میرین خود خو از کی تو را شاعر شدین شما؟ از زمانی که مادرت سفر کرد مرا ترک کرد و دیاری دیگر کرد، دیاری دیگر کرد. بابا من میرم که پانتون من دیر میشه. با همون تازه خب با هم میخور بگم که بیایم میچم شما چه کار شده خواهش ما به زبان شما بفهم. برو فرزندم سفری دیاری خود را بکن، پانتون میروی رای تو قربان، قربانی مادر تو شوم ای جان جیگر. تو کجایی که مرا در بستر بیماری گذاشتی؟ از غمت دیوانه شدم، بیمار شدم. تنهایی به من سخت است. کجایی؟ جگر من کجایی؟ نفس من کجایی؟ چرا مرا تنها گذاشتی؟ جان من جانان من، ای روح و روان من، جان من جانان من. سلام برو. جان من جانان. اشتنی؟ آمدی جانم به قربانت، ولی حالا چرا بی وفا؟ حالا کی از پا افتادم، ولی حالا چرا؟ چه کار شده برو جو؟ باز شاعر شدی، باز شعر میگی، خیریت هسته؟ میگم برار همین شعری هم که میگی اینه همه غلط و غلوطه. این چی رقمه؟ نازنینا ما به نازی تو جوانی دادهیم، دیگر اکنون با جوانان ناز کن، با ما چرا؟ دیگران کنون با جوانان ناز کن، با ما چرا؟ با ما چرا؟ آفرین برارانه همین بیته که دیگه خوب درست گفتی. تو کجا بودی؟ همسر عزیزم، تو که رفته بودی به دیار باقی با لباس سفید رفتی، اکنون با لباس سیاه آمدی. کجایی همسرم جیگرم؟ وی دهن تربه زیر خاکش. تو خواه خود نمیشنسی به من میگی زمه؟ مزم تونو نفهمیدم خواهر عزیزم، مرا ببخش چون شاعر شدم اوش بر سرم نیست. مرگ احساس کردم، گناه احساس کردم، تو خواهر خود و زن خود نمیفهمی. کاش که باز یک زنی هم میدیش، یک چیزی میبود، یک مقبولی میبود. ای تن تو مرده شده است کشا الله. مرا ببخش خواهرم، نفهمیدم، مجنون شدم، عاشق تنهایی زنم شدم. زنم را بر خواب دیدم که در جلوم نشسته است، با من نگاه میکند، من به او شعر میگویم، فکایی میگویم، چیزهای خوب میگویم. همین برارزادگک من راست گفت که بیارم دیوانه شده، دهن تو مرده شو بشوره پرچیده. مرا عفو کن خواهرم، نمیتوانم از شعر و شاعری نمیتوانم بگذرم. دوست دارم با شعر و لغت. بسه ای چیه گم میزه؟ ای چیه لغت پرونی میکنی؟ اصل خوگم نکو، دیوانه شدی بگو دیوانه شدم. دهن تو به زیر خاک شه. مرا عفو کنید خواهرم، نمیتوانم. باز میگه این که نمیشه. الان زنگ زنم به خواهر کلون خوب ببین که باز تو بیا اینجا آدم میکنه یا نمیکنه. وای بودم که یک زن پری میدیشتی تو چه کار میکردی؟ و بمرد که بمرد دیگه، حالا که او بمرده. اون مرده است. چوب کن میگم عدل گب زن، آدم بری گب زن. در قلبم جا دارد. چوب کن کلاق ماست که راه رفتن کپ که یاد گیره، خودی راه رفتن خود خورم از یادی بره. این چی ده گب زدنه؟ این چی ده غمه؟ دیگه نبینو میته گب زنی، آدم بری گب زنی. چه عدل میگم گب زن. صبر کن تو زنگ زنم بری خواهر خوب. الو سلام خواهر خوبی؟ سلامتی؟ تیار خوشدی؟
شکر. بیا خواهر که برار ما بچه دیوونه شده، یک لغت پرونیا میکنه که به قوطی عطار نیه. ها خواهر من چون با خدا چه کار شده؟ شعر میخونه، من به جمع زن خوب خیال زن خوب کرده. ها با خدا گفتم تو زن، تو اگه یک چیزی میبود چه کار میکردی؟ خواهرم زنگ نزن، اگه خواهر دیگرمان بیاید مرا محکمه میکند، مرا میسپارد به دست جلاد. ای برو بمر، ای چی گپ زدنه؟ میشنوی خواهر؟ ای قرآن پاک دیوونه شده. ها بخی بیا یک بار. ها خوبه، منتظرم. فعلا خداحافظ. خدا. قبلا خواهرها به برادرایشان احترام داشتن، اون را دوست می داشتن. چرا شما با ما این چنین کارایی؟ در دهن تو به زیر خاک شه. ای چی رقم گپ زدن آدم بری گپ زن؟ ما از عشق خانم خان دیوانه شده ایم، ما رو نمیگذارید که شعر و شاعری بگوییم. جانم فدایت. ای چی زبونیه؟ ای چی رقم گپ میزنی؟ امیت دل جمع باش که جا تو مرستونه. بفهمیدی تو رمت راسته میبریم به مرستون. آری مرستون جای ماست، جای زیباست. ما میرویم به مرستون، اونجا شعر میگویید و حرف میزنید. کسی که عاشق باشد از مرستون و دیوان خونه نمیترسد. شاعر چنین گفته: هوشیار مباش که غم دیگران خوری، دیوانه باش که غم تو را دیگران خورند. بله برار جو، صبر بکن، ما هم غمطور میخوریم. باشه که خوهرمه بیایه هاری میخوریم. صبر بگی. یا الله یا الله. بیامدم. یا الله. سلام. پشت چشتنی خوبی سلامتی؟ بخیری؟ درود و سلام بر داماد عزیزم. به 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 به. درود و سلام بر خواهر عزیزم. خوش آمده اید، صفا آورده اید. بله. تاج سر ما هستید. بله. چا بوده اید، خوش آمده اید. خدا خیر پیش کنه. ما را خوشحال کرده اید. بگم برا شاعر شدی؟ ما شاعر شدیم. بله. ما شعرهایی میگوییم از خودمون هست. به به به. بگوییم یک شعرهان را. بگو. میگه سعدیا مرد نیکو نام نمیرد هرگز، مرد آن است که نامش ز نیکویی نبرم. چنین شعری من گفتم. آخه این شعر خود هم میگی سعدیا. این شعر خود از سعدیه، تو چی میگی؟ میگه شبی این را بگذارید کنار. میگه شبی رفتم درون کوی دلدار، به به. نمودم من طوافی خانه یار. به به. که ناگه این ندا آمد به گوشم: ببرو بابا طاهر روریان، مرا یک دم آسوده بگذار. خوشی بیره جان، چشماتو هم ته دلمه. همین شعر تو هم خود هم میگی بابا طاهر، نه ای از بابا طاهر اوریان. تو این چرا باید به خود کش میکنی؟ خواجه حافظ گفته هست که اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را، به خال این دویش بخشم 100 تا دیگ خرما را. بگو خوهر دیگه یک چیزی. یه هم وظافه شیرازی بود. شده برار ما. خوشی بیره. از ما بود. از کجا از تو بودن؟ شیر از ما بود، ما سوریده ایم. خواهر ما رو از ما دفاع. آخه برا خب بگرد به خیرات. تو چه کار شده؟ بترسیدی؟ چه کار شده تو؟ چه کار شده تو؟ ما خواب دیده ایم که زن ما آمده در کنار ما نشسته است، با هم چای میخوریم، ناز و رخنه میکنیم، همدیگر را دوست داریم. بسته دیگه بسته، شرم کن. خجالت هم نمیکشه زن ببی آمده و کنار بشه. آخه تو اول یکم عکه برای رفتار کی کن، رفتار خود خورم باید. تو حالت مقبول مثل خود ما گپ بزن. بازم شعر و شاعری شعرها از تو نیه. مرتکه بیا خونه بره دوزی میکنه، نه شعر یکی. این شعر از این تو استادای از این تو آدمای با شخصیتیه. تو تارتوق بخیستی که من شعر میگم چه کار و فلانه. تو بر سر ما زدی شعر و شاعری از یاد ما شیطان میگم دهن از تو بر سر ما زده ای. بزنیم کمی گپ زدن خویت گیره. ایرون میمونی تو بر سر ما زده ای. خوبه دیگه بس دیگه. خواهرم از ما دفاع کو، ما تنها مانده ایم. بگم بزنه خدا. به قرآن یک 10 تا گورونی علومی بی طور با خونه مینداختم. خب همین تو میزنم که مثل همون بریم الان میشوری. من به تو میگم مقبول گپ بزن، تو ما ما تنها موندیم. اگر یک چیز برایتان بگویم به حرف ما میکنی. دیگه شما مسخره میکنی برار بده. آخه تو چه عادل گپ زنه. تو گپ زنه خود برار خود گپ. خب گپ زنه خود. من چی نمیگم. تو. من چون. گپ زن. بس دیگه شما به قرآن چوب کنین دیگه. چی نمیگو. یکی سر میکنه یکی پر میکنه. من بفهمید اون درد برا خود که برا چی مایه، برا زن مایه. چی؟
زن می. خب پشید از اول بهت میگفتی برفته به شعر و شاعری با کاش که شعرام از خود باشه. صدیا مردی نیکو نامتون چه کار نشود. همون رلد مقبول بگو. دوماد همین برارزادرگه ما بگفته که چون پیرم شاعر شده شعر میگه دیوونه شده چه کار شده. خب برار جون تو که از اول زن مسی میگفتی زن مایون دیگه. خب دیگه برام به زن مایه زن می برام. خب بگو پشید زن می یلد مقبول بگو. آری زن میخواهم من. تو خوربم رو تخته میزنی.